به نظرتون ماهی ها هم میتونن پرواز کنن؟ ما تو خلیج فارس خودمون ماهی پرنده‌ای رو داریم که شهرتش رو مدیون پرنده بودنشه تا ماهی بودن. ماهی بالی یا ماهی پرنده ملقب به چینگو. این ماهی ها بیشتر تو مناطق گرمسیری زندگی میکنن. این آبزیهای خوشگل موقع شکار یا وقتی احساس خطر کنن به واسطه بالایی که مثل پرنده ها دارن میتونن روی سطح دریا پرواز کنن. در واقع بدن ماهی پرنده حالت استوانه‌ای داره و میتونه با بالهای بزرگ و نامتعارفش از آب بیرون بیاد و مدتی رو هوا باشه که رکورد 45 ثانیه خارج از آب ازشون ثبت شده. در هر مرتبه با ضربه زدن دمش به سطح آب تا 50 متر پرواز میکنه و این عمل رو 50 تا 70 بار تکرار میکنه. سرعت جهش این ماهی تا 70 کیلومتر به ساعت میرسه. باید بگم این موجودات تنها ناپرنده‌ای نیستن که میتونن پرواز کنن. ما سنجاب پرنده و قورباغه پرنده رو هم داریم. جغدها قدرت شنوایی و بینایی فوق‌العاده‌ای دارن. این قابلیت باعث میشه که شبها بتونن خوب ببینن و بشنون و شکار کنن. جغدها تو پرنده ها مثل ماشین تسلا هن، چون بی صدا میتونن پرواز کنن. از اونجایی که عاشق تاریکی هن، پس شبها رو برای شکار بیشتر دوست دارن. این موجودات باهوش خونه سازی نمی کنند و از سوراخ‌های تنه درختان و غارها برای زندگی استفاده می کنند. جغدها با صدای ماده ها رو برای جفت‌گیری فرا می خونند. معمولا جغد ماده 3 یا 4 تخم می ذاره که جغد نر از اونا مراقبت می کنه. نوزاد جغد باید 2 تا 3 ماه توی لونه بمونه تا به قدر کافی بتونه رشد کنه و پرواز کردن یاد بگیره. تغذیه این موجودات بسته به اندازه و محیط زندگیشونه. بعضی موش و موشهای صحرایی رو شکار میکنن، اما جغدهایی با جثه بزرگتر از سمور و سنجاب و خرگوش تغذیه میکنن. اما جغدهایی هم داریم که روی آبهای کم عمق پرواز میکنن و ماهی شکار میکنن. اونا به کمک منقارهای قدرتمندشون طعمه رو تیکه تیکه میکنن و میخورن، یا اینکه طعمه رو درسته میبلعن و قسمت و بخشهایی که قابل خوردن نیست رو مثل توفاله دور میریزن. عمر جغدهایی که جثه‌های کوچیکتری دارن بین 7 تا 15 ساله، اما دیده شده جغدهایی که درشت‌ترن تا 80 سال هم زندگی میکنن. خب بریم سراغ سلطان. شیرها فک‌های قوی دارن که شامل 30 دندون میشه. اگه اتفاقی برای دندون شیر بیفته تا 30% از عمرشون کم میشه. شیرهای توی طبیعت 12 تا 16 سال عمر میکنند و شیرهای توی قفس 25 سال. شیرهای حیات وحش 4.5 تا 11 کیلو غذا میخورند، در حالی که شیرهای تو قفس با 3-4 کیلو سیر میشن. فکر نکنین شیرها تنبلن، اونا فقط خیلی باهوشن. از اونجایی که عدد تعرق کمی دارن 20 ساعت در روز استراحت میکنن و در غروب و شب فعال میشن که توانشون برای شکار کردن رو حفظ کنن. نوبت هم باشه نوبت دلفین های دوست داشتنیه. تنفس دلفین ها از راه سوراخیه که حکم بینی رو براشون داره که روی سرشون قرار گرفته و خب وقتی میرن داخل آب این دریچه رو میبندن. با اینکه دلفین ها بیشتر عمرشون رو داخل آب زندگی میکنن، ولی از طریق شش نفس میکشن مثل ما انسان ها. این موجودات باهوش وقتی میخوان شکار کنند داخل آب حباب‌هایی رو به صورت رگباری ایجاد میکنند که طعمه‌هاشون سردرگم بشن که راحت شکارشون کنند. اینو باید بدونیم که دلفین‌ها برخلاف انسان‌ها از راه دهان نفس نمیتونن بکشن و فقط راه تغذیه‌شونه. و قابلیت دیگه دلفین‌ها اینه که میتونن 3 تا 7 دقیقه نفسشون رو نگه دارن و بتونن زیر آب باشن.